توی این قسمت میخوام بهت یاد بدم از این ویدیوهای ترند درست کنی و البته بهت بگم چه کاربردی داره. پس تا آخر ویدیو همراه هم باش. سلام، من ماهدم و اینجا 0 تا 100 کار رو بهت آموزش میدم و کمک میکنم به درآمد برسی. پس اگه هنوز به درآمد نرسیدی حتما یه سر به ویدیو قبلی من بزن. اما بریم سراغ آموزش این هوش مصنوعی خفن و کاربردش. برای استفاده از این هوش مصنوعی فقط کافیه توی گوگل pika.art رو سرچ کنید یا اگر که نمیتونید روی لینکی که توی کپشن یا کانال تلگرام گذاشتم کلیک کنید و بعدش روی پیکا میزنید و گزینه اول ثبت نام با گوگل رو میزنید و حالا یکی از جیمیل هاتون رو انتخاب میکنید و با اون وارد این هوش مصنوعی میشید. زمانی که وارد شدین روی پیکا افکت میزنید. اینجا افکت های مختلف هستش که هر سبکی که خواستین عکستون رو بهش تبدیل کنید رو انتخاب میکنین و روی این گزینه ایمیج میزنین و از این قسمت عکستون رو انتخاب میکنین و حالا روی این گزینه ستاره شکل میزنین و منتظر میمونین تا ویدیومون رو بسازه برامون. تا ویدیوتون آماده بشه یه مقداری زمان میبره، پس گزینه اضافه ای نزنید که سایت هنگ میکنه. ویدیوتون که آماده شد یه همچین صفحه میاد که میتونید ویدیوتون رو ببینید و با گزینه دانلود ویدیوتون رو دانلود کنید. اما این سبک ویدیوها چه کاربردی داره و چه استفاده میشه؟ تا آخر ویدیو همراه هم باش تا بهت بگم. بچه این سبک ویدیوها الان خیلی ترند شده و اگه ازش استفاده کنید احتمال اینکه پستتون میلیونی بشه خیلیه و همینطور که دارین میبینید مدل های مختلفی هم میتونید باهاش بسازید. اول از همه یه عکس مرتبط با حوزه کارتون انتخاب میکنید و توی این هوش مصنوعی میندازین و یه ویدیوی 5 ثانیه‌ای تحویل میگیرید. این ویدیوی 5 ثانیه‌ای رو میتونید به عنوان قلاب استفاده کنید که با استفاده از برنامه اینشات یا کپکات میذارین اول ویدیوی اصلیتون و توی اینستاگرام میذارین به همین راحتی. و یه نکته دیگه، هنوز که این سبک ویدیو ترنده بسازش و نذار دیر بشه. مرسی که تا اینجای ویدیو همراه هم بودی. اگه هنوز کانال ما رو ساب نکردی همین الان برو گزینه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزن و زنگوله رو فعال کن که از ویدیوهای بعدیمون جا نمونی.